باز شدن قطره درود، وقتتون بخیر باشه. خیلی خوشحالیم که با یه برنامه دیگه از سری مجموعه برنامه وطن با شما همراه هستیم. خب امروز در واقع ما میخوایم به مسائل روز بپردازیم در رابطه با صحبت هایی که میدونم شما بهتر از من در موردش شنیدید و میدونید. توافق هستش، مذاکرات هستش یا ادامه درگیری ها که دیشب هم آخریش بوده که در واقع اتفاق افتاده و همه موضوعات رو باز خواهیم کرد. اما قبل از اینکه من بخوام خیلی سریع مهمان امروز برنامه رو خدمت شما معرفی کنم، دوست دارم، یعنی واقعا خالی از لطف نیست، یه ویدیویی بریم با همدیگه ببینیم از یکی از طرفداران حکومت هستش که توی این تجمعات شبانه حضور پیدا کردن و من صحبتی نمی‌کنم. بریم ویدیو رو ببینیم برگردیم. تو تجمعات حضور پیدا می‌کنی؟ آرزو داشتم به منم بگن رزمنده. همین که به ما گفتن که تو خیابون میان رزمنده هستید، بودم اخ جون چقدر راحت مفت و مجانی بدون که اسلحه دست بگیرم، بدون که هیچی یک ریال خرج کنم میشم رزمنده. و چه چیزی بالاتر از این؟ اونم چی؟ زیر پرچم سید مجتبی که نتانیاهو از اسمش وحشت کرد. این بازم خامنه ای. خیلی جالب بود نه؟ خیلی عالی بود. خدا رو شکر اگه بشه ما رزمنده باشیم خیلی عالی. ولی مفت و مجانی تو خیابون، فقط بیان تو خیابون همین دست بگیرم، همین، نه زحمتی نه پولی نه کرایه هیچی. خیلی عظیم. میگه خداوند میگه از یک ذره هزاران هزار حسنه برای آدم مینویسه. همین اصلا من نگات رزمنده، بدون هیچ کرایه‌ای، بدون هیچ چیزی میام اینو دست میگیرم. سید مجتبی نتانیاهو ازش ترسید. من فکر کنم اصلا نیازی به صحبتی اضافه نباشه. این در واقع ذهنیت، ایدئولوژی و نحوه در واقع اون ارق و طرفداریه که دارن انجام میدن حامیان حکومت. بگذاریم. جناب آقای در واقع توماج آریان به عنوان مهمان برنامه امروز ما هستن. دیگه جناب آریان نیاز به معرفی ندارن، اما برای اون قشر از مخاطبینی که شاید برای اولین بار هست پای برنامه ما نشستن، جناب آریان دکترای علوم سیاست دارن و خیلی خوشحالیم که با شما همراه هستیم. بله، درود بر شما جناب مهربانی، درود بر بینندگان گرامی و ملت ایران. بله جناب آریان عزیز، من خیلی خوشحالم امروز ما یکم زمان بیشتری داریم که بتونیم نسبت به سوالات و موضوعات گسترده‌ای که الان دم دست هست بخوایم در موردش صحبت کنیم و داریم. اما خب مهمترین خبر که برای چه مردم خارج از ایران و چه داخل ایران الان در واقع سرتیتر اخبار هستش، باز شدن قطره چکانی اینترنته. بعد از 88 روز جمهوری اسلامی به گفته نت بلاکس، من داشتم میخوندم قبل اینکه بیام برای اجرا، 88% الان بین 86 تا 88% اینترنت بین الملل باز شده. خب خیلی از عزیزانی که حالا با سیم کارتشون با دیتاشون در واقع میان میتونن استفاده کنن و به مرور داره این در واقع رفع اون فیلتری که گذاشته بودن، رفع محدودیت، فیلترینگ که ادامه داره، رفع محدودیت دارن میکنن حالا برای در واقع مودم و اینترنت های خانگی. خب سوالی که من دارم از شما اینه که جمهوری اسلامی که براش مهم نیست، ما اینو میدونیم، یعنی همه دنیا فهمیدن، تو بوق و کرنا همه انجام دادیم، ما خارج از کشور گفتیم، مثلا آرش نشده که 88 روز اینترنت رو بسته. خب حالا این میتونست بیشتر بشه.
چی شد به نظر شما؟ چرا؟ آیا مجبور شدن؟ ترس از خشم جامعه بود؟ هزینه ها بوده؟ به چه دلیلی اصلا اینا اومدن اینترنت رو؟ خدا رو شکر ما ناراضی که نیستیم، امیدواریم اینترنت برداشته بشه، کلا این محدودیتش، فیلترینگ برداشته بشه. اما جمهوری اسلامی که به فکر مردم نیستش، برای رفاه مردم که اقدامی رو انجام نمیده. در چه راستایی اینا تصمیم گرفتن که بعد از 88 روز، واقعا شوخی نیست، بعد از 3 ماه اینترنت رو که بسته بودن باز کنن؟ بله ببینید، ما چون در خارج از کشوریم همیشه اینترنت داریم، خیلی این نقصان رو درک نمی کنیم. تنها مردم ایران هستن که درک میکنن که 3 ماه 88 روز اینترنت وقتی قطع میشه چه نقصانهایی در جامعه پدید میاد. ببینید اینترنت الان مثل آب و برق و گاز بسیار بسیار در زندگی انسانهای مدرن اهمیت داره. جمهوری اسلامی از روی اجبار اینترنت رو دوباره برگردون، به خاطر اینکه میلیون ها نفر از اسفند ماه به بعد بیکار شدند. خیلی از مشاغل و خیلی از اتفاقات در داخل کشور با اینترنت میچرخه و جمهوری اسلامی بسیار بسیار وحشت داشت از این شورش کسانی که کارشون رو از دست دادن. علاوه بر این صدها هزار نفر هم از اسفند ماه به دلیل اینکه کارخانه‌ها از کار افتادن و خیلی هاشون منهدم شدند، اینها هم شغلشون رو از دست دادن. این یک نمیدونم چی بگم، یک شیرینی بود که فعلا به مردم دادن که حالا به زعم خودشون یه مقدار اینها رو آروم کنن، چون که تورم و فشارهای اقتصادی بسیار بسیار وحشتناکه در ایران و جمهوری اسلامی هم میدونه که مردم ایران در حال حاضر بالقوه آمادن برای شورش های همگانی. بله، یعنی و بفهم ادامه بدید. بله و اینکه چون یک جامعه ملتهب جمهوری اسلامی باش طرف هستش، بعضی از کسانی که مقداری دوراندیشی دارند این اینترنت رو باز کردن، هرچند که هسته سخت قدرت به شدت مخالفه با باز شدن اینترنت. بله. ما می‌بینیم که از دیروز نمایندگان تندرو مجلس و فرماندهان سپاه بسیار بسیار مخالفت کردن، ولی خب آن قشری از طرفداران از مقامات جمهوری اسلامی که مثلا در دولت هستند این استدلال رو دارن که با بسته شدن اینترنت فشارهای روحی روانی بر مردم ایران افزایش پیدا میکنه و بهتره که باز بشه. البته خب بسیار خوشحال هم هستیم که این اینترنت باز شد. ما بیش از 90 روز هستش که با افراد ایرانی های داخل کشور قطع ارتباط هستیم. خوبی این ارتباط اینترنت این هستش که هزاران ویدیو که از کشتارهای دیماه و این جنگ 39 روزه هستش الان آرام آرام به وسیله مردم به خارج از کشور ارسال میشه و ما با عمق فاجعه این کشتار و این جنگ بیشتر آشنا خواهیم. بله، من کاملا قبول دارم. در واقع این بایکوت خبری که شده بود و حجم عظیمی از عکس‌ها، روایت‌هایی که پشت درای بسته مونده بود به مدت 88 روز به دست ما خواهد رسید. دیروز من داشتم نگاه می‌کردم تو سوشال مدیا، تو اینستاگرام بودش که یه ویدیو دیدم، برای من خودم اولین بار بود، فکر می‌کنم خیلی از افرادم همینطور، که 20 دی ماه توی قزوین، یکی از در واقع شهرهای استان قزوین، تظاهرات بود و در واقع مردم داشتن شاهزاده رو صدا می‌کردن. ما فکر کردیم 18 و 19 بعد از اون قتل عام، بعد کشتار تمام شد همه چیز، اما جمعیت زیادی هم بودن. تو ویدیو به وضوح نشون داده میشد، تاریخ گفته میشد که 20 دی ماه و اون ادامه داشته و این مردمی که خودشون دیده بودن، دوست، رفیق، آشنا، عزیزشون جلوی چششون از دست رفته بود و میدونستن مثل 18 نبوده خیلی فکر کنن دیگه حکومت تهش میخواد اشکاور بزنه، بازداشت کنه یا ساچمه‌ای بزنه، استفاده از تیر جنگی کرده، اما باز هم به خیابان اومدن و این خیلی واقعا قابل تحسینه. ما نمونهشو نمیتونیم پیدا کنیم تو دنیا، این حجم از شجاعتی که مردم ایران دارن. اما
شما یه صحبتی کردید، خب ما همه میدونیم توی این جنگ اخیر در واقع این بحبوحه‌ای که اتفاق افتاد، جامعه، من منظور از جامعه حکومت ایران منظورم، حکومت ایران از دو قطبی تقریبا بین همیشه خب بود دیگه، تندروها به اصطلاح اصولگراها و اصلاح طلبها، به سمتی گرایش پیدا کرد که قدرت دست در واقع این تندروها افتاد، فرماندهان سپاه افتاد و تا جایی که میتونستن در واقع اصلاح طلبها رو قدرتشون رو کمرنگتر کردن در رأس حکومت. اما خب الان به هر حال داریم میبینیم دیگه، به اینطور به ما نشون میدن، حالا یا واقعا هستش که اختلاف دارن، خیلی از نماینده‌های شما گفتید تندروهای مجلس مخالف این هستن و پزشکیان و به اصطلاح اصلاح طلبان میگن نه آقا ما باید اینترنت رو داشته باشیم و برگردیم. اما چون امروز 5 خرداد هست، ما میتونیم یه فلش بک تاریخی بزنیم، یه بازگشت بکنیم به عقب، برگردیم به 2 خرداد سال 1376. دلیل دارم که میدونم بارها و بارها این صحبت شده تو شبکه‌های مختلف، افراد مختلف، ولی فکر میکنم شما یکی از بهترین مهمان‌هایی هستید که در این رابطه ما باید در موردش حتما حداقل چند دقیقه صحبت کنیم. اینه که 2 خرداد 1378 در واقع دولت خاتمی با اسم اصلاحات برای اولین بار بعد از رهبری چند ساله‌ای که در واقع علی خامنه‌ای پایه‌های حکومتش رو در واقع مستحکم کرده بود، اصلاحات اومدن بخوان در واقع دو قطبی کنن حکومت، و خیلی از افرادی که مخالف نظام بودن و شاید زمزمه‌های تظاهرات خیابانی داشت شنیده میشد و بتونن خفه کنن به اسم اصلاحات. و بعد از اون کشتار 18 تیر 2 سال بعد 1376 رقم خورد. من میدونم شما خودتون دانشجو بودید 18 تیر 76 تو در واقع اتفاق تلخ کوی دانشگاه. دوست دارم از اون موقع و اصلا از این ایده اصلاحاتی که تو جمهوری اسلامی شکل گرفت که الان به همه ما دیگه واضح شده چیزی نبود جز فریب مردم ساده ایران برای چند سال. بله ببینید، افرادی که در اون زمان سنشون بالا بود یادشون هستش که 2 خرداد 1376 نور امیدی بود در داخل جامعه ایران و یک اتفاقی بود که از دست جمهوری اسلامی در رفت. من یادم هستش که خب همه میگفتن که شخصی به نام آقای ناطق نوری که در اون زمان رئیس مجلس بود قرار بود رئیس جمهور بشه، ولی 2 ماه الی 3 ماه قبل از اینکه انتخابات آغاز بشه آرام آرام فضا عوض شد و سید محمد خاتمی حرفای جدیدی رو زد و مردم بسیار بسیار استقبال کردن از این حرفا و به صورت میلیونی همه در روز 2 خرداد 1376 رفتن و به محمد خاتمی رأی دادن. ببینید از سال 57 که انقلاب شد سرکوب‌های بسیار شدیدی آغاز شد و حدود 18 سال ما زمان بسیار بسیار بدی رو در ایران به سر بردیم. هرچند خب سن من بسیار اون موقع کم بود، ولی خب افرادی که سنشون بالاست یادشونه خب جنگ بود، کمبود دارو، کمبود مواد غذایی بود و بعدش هم بعد از جنگ هم تورم بسیار بسیار افزار گستیخته. سال 1176 2 خرداد نور امیدی بود که ملت ایران احساس کردن که شاید بشه با اصلاحات جمهوری اسلامی رو به سر راه آورد و یک حکومت معمولی و نرمال تبدیل کرد. به هر روی این انتخابات انجام شد، ولی متاسفانه ما بعد از 8 سال دیدیم که نتیجه شد آمدن سید محمود احمدی نژاد و تمام دستاوردهای اصلاحات از بین رفت و متاسفانه بعد از حدود 30 سال که از این اتفاق میگذره به این نتیجه رسیدیم که جمهوری اسلامی به هیچ عنوان اصلاح پذیر نیست. در طول این سالها بارها و بارها ملت ایران به صورت مسالمت‌آمیز حرف خودشون زدن، در انتخابات شرکت کردن، به نیروهای میان رو رأی دادن، ولی نتیجه چیزی نبود جز بسته تر شدن اوضاع و بدتر شدن اوضاع اقتصادی برای ملت ایران. به همین دلیل تاریخ ثابت کرد که جمهوری اسلامی به هیچ عنوان اصلاح پذیر نیست و جز با نیروی نظامی و خشونت
از میان نخواهد رفت. بله، من فکر میکنم تجربه خیلی دردناکی و ما مردم ایران در واقع به دست آوردیم، اما تجربه با ارزشی هم هستش. چرا این بحث رو قبل از اینکه ورود کنیم به اتفاقات امروزمون من مطرح کردم و از شما پرسیدم؟ برای اینکه یک یادآوری جمعی باشه برای همه ما، چه افرادی که سن بسیار پایینی داشتن مثل من اون زمانها، یا افرادی که شاید بچه در واقع دهه 80 دهه 90 هستن، و یا حتی بزرگترای ما. جمهوری اسلامی درسشو پس داده، ما میدونیم کیه و چیه. حالا الان یه سری صحبت ها میشه که آقا اینا توافق کنن، نمیدونم میان آمریکا میخواد سرمایه گذاری کنه تو ایران، شرکت های آمریکایی میخوان سرازیر بشن، پولای بلوکه شده باز بشه. ما آقای جمشید اسدی رو داشتیم هفته گذشته تو حوزه اقتصاد صحبت کردیم باشون که خب مگه قرار تغییری بشه؟ مگه جمهوری اسلامی اصلا تغییر پذیر هست، اصلاح پذیر هستش؟ ما همه اینا جوابشو میدونیم. برای همین من خواستم گذر کنیم به در واقع تولد این ایدئولوژی اصلاحات که مصادف با این روزهای الان بودش. بیایم به موضوع الان. خب من برنامه امروز داشتم موضوعشو مینوشتم، دیروز در واقع بچه پشت صحنه خب کمک میکردن، ما یه تیمی داریم، اصلا لحاظ نکرده بودیم یه قسمتی. دیشب یه اتفاقی افتاد که خب اضافه شد، اونم این درگیری های. حالا بیایم مرحله به مرحله بهش برسیم. جناب آریان، ما الان صحبت از مذاکرات و توافق احتمالی، فکر میکنم در واقع کفه ترازویی که قرار داره این مذاکرات سنگین تر هستش نسبت به درگیری ها تا حداقل دیشب. و مردم ایران وقتی اسم، راحت باشیم دیگه، مذاکرات و توافق میاد تو دل هممون خالی میشه و ترس میگیرد. من اولین سوالم میخوام اصلا از آمریکای الان از شما بپرسم، ایدئولوژی آمریکا، طرز فکرش که به ریاست ترامپ و تیمش هستش. ترامپ خب بارها توی در واقع همایش‌های انتخاباتیش بوده، فکر می‌کنم 2 روز یه بار اصلا موضوعی که ربط نداره موضوع اوباما و برجامو در واقع میاره، بولد میکنه، مشهودش میکنه و بهش میپردازه، میگه یک توافق بسیار بد بود، من از اون خارج شدم، اوباما باعث این جنگ شد، باعث در واقع افزایش سرعت رسیدن جمهوری اسلامی به ساخت بمب هسته‌ای شد، و تا جایی که میتونه حالا با اون شخصیت خاص و منحصر به فردی که داره، اوباما و این توافق رو بهش میتوبه و مورد انتقاد قرار میده. حالا الان خودش صحبت از در واقع داره توافق میکنه و میگه که ما توافقی با ایران، یا توافقی با ایران خواهیم داشت خیلی بزرگ، یا اینکه توافق نخواهیم داشت. من از شما سوالم اینه، اصلا با این استدلال ها و شرایط کنونی، یعنی توافقای مقطعی یا به اصطلاح سکته‌ای که بخواد برای یه مدت کوتاهی باشه، حالا در واقع احزابی که ریاست جمهوری آمریکا رو به عهده دارن عوض بشه، جمهوری اسلامی بخواد زمان بخره، تمام شده، یعنی یک بار برای همیشه ترامپ تصمیم گرفته جلوی اینو بگیره؟ یا فکر میکنید نه، باز هم مثل گذشته حالا با تغییر اسم باشه، یک کم سخت‌تر باشه و ترامپ بخواد چنین توافقی با ایران ببنده؟ بله، من قبل از اینکه به پرسش شما پاسخ بدم در مورد اتفاقات دیروز صحبت میکنم. ببینید، جمهوری اسلامی و امریکا دارند مذاکره میکنن و خیلی هم نزدیک شدن به توافق. آن وقت یک سری از نیروهای نظامی جمهوری اسلامی میرن در خلیج فارس دوباره مینگذاری میکنن. میبینید که شما با یک حکومت غیر نرمال و دیوانه طرفید که وقتی در حال مذاکره هم هستن، یک گروه دیگه که احتمالاً سر از خود هم هستش آمدن و رفتن در خلیج فارس مینگذاری میکنن و در تنگه هرمز. میبینید که این حکومت اصلا اعتباری به این نیست و واقعا تلف کردن وقت هستش مذاکره با این حکومت. مسئله بعدی این هستش که ببینید ترامپ متاسفانه سیاست‌های مدونی نیست. آمده و در چند روز گذشته بحث مذاکره دوباره جدی‌تر شده و من فکر میکنم که خیلی هم به توافق نزدیک شدن دو طرف. میبینید که ترامپ در چند سال گذشته، دقیقاً بگم 8 سال پیش، آمد و میگفتش که اوباما آمد و 3 میلیارد دلار نقد به جمهوری اسلامی پول داد. همین الان جمهوری اسلامی و امریکا دارن چونه میزنن که 12 میلیارد از دارایی‌های ایران آزاد بشه.
بله. یعنی ببینید همون کاری که داره اوباما با جمهوری اسلامی کرد، ترامپ هم داره با جمهوری اسلامی میکنه. و دیروز و پریروز به شدت رسانه های دموکرات در امریکا به ترامپ تاختن و گفتن که خب اگر که اوباما 3 میلیارد دلار پول جمهوری اسلامی رو بهش پس داد، شما دارین 12 میلیارد دلار پول جمهوری اسلامی رو بهش پس میدین. پس فرق شما با اوباما چیه؟ چرا زدین اون زمان قرارداد و پاره کردید؟ این فشارها بر روی ترامپ هست. ببینید ترامپ به دلیل اینکه سیاست بلند مدتی نسبت به جمهوری اسلامی نداره و نداشته، میخواد به هر صورت از این داستان خارج بشه و برسه به مسائل دیگرش، ولی نمیتونه. ببینید جمهوری اسلامی یک حکومتی است که تعهد اخلاقی به قرارداداش نداره. اگر هم یک قرارداد کوتاه مدتی ببنده و امریکا از این داستان جنگ خارج بشه، این قرارداد بلند مدت نخواهد بود و باز دوباره یک درگیری‌های بسیار بسیار وسیع‌تر ما در آینده خواهیم داشت. هرچند که همین توافق هم احتمالش کم هستش باز هم به نتیجه برسه، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی هر بار توقعاتش میره بالا و ترامپ نمیتواند که این توقعات جمهوری اسلامی رو بپذیره، به خاطر اینکه اگر این تعهدات رو بپذیره، آبروش در رسانه‌های داخل امریکا و خب همینجا بله. ببخشید صحبتتون رو قطع میکنم، ولی همینجا یه مکسی کنیم. من یه سوال برام پیش میاد. حالا علاوه بر دموکرات ها، جمهوری خواها هم خب ما دیدیم که تاختن به ترامپ. از نزدیکترین افرادی که بهش بودن مثل در واقع تد کروز بوده، لینزی گراهام بوده که سیاست گفتن اگه چنین توافقی باشه مایه شرمه و حالا در واقع اسرائیل هم ما نقش بسیار مهمی و اینجا داره زیر چنین بار توافقی نخواهد رفت. اما سوال من اینه، پس شما فکر میکنید توافق احتمالی دولت ترامپ با ایران، با جمهوری اسلامی اصلاح کنم، در واقع چون هیچ اسمی از ایران و نماینده از ایران نیست این حکومت، فکر میکنید منوط به در واقع مسئله هسته‌ای ایران میشه، یا چون ما خب از اون ورم میبینیم مثل مارک روبیو وزیر خارجه ترامپ کامل واقفه، عین من و شما آخوندا رو میشناسه و بسیار سیاست‌های تندی داره بهشون، یا فکر میکنید که به سیاست‌های منطقه‌ای و رفتار این شکلی سپاه توی منطقه و اصلا نسبت به مردم خودش با کشورهای همسایه هم در واقع ایراد میگیره و اونا رو هم توی بندای توافق میاره؟ ببینید ترامپ الان تمرکزش فقط روی برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی است. این توافق هم که میشه توافق نهایی نیست. قرار شده یک تفاهم نامه اینا با هم امضا کنن و بین 30 تا 60 روز این آتش‌بس ادامه پیدا کنه و بین این 30 تا 60 روز دوباره مذاکره کنن. یعنی به اصطلاح عامیانه کشک. خب یعنی اصلا توافقی وجود نداره. ولی همین هم آبروی ترامپ رو خواهد برد اگر اجرا بشه. به خاطر اینکه جمهوری اسلامی داره زمان میخره. ببینید بهترین کسی که میتونه سیاست واقعی ایالات متحده رو توضیح بده مارک روبیوست. هر وقت که صحبت‌های مارکو روبیو رو شما گوش میدید میفهمید که سیاست واقعی امریکا چیست. دیروز و پریروز که من صحبت‌های مارکو روبیو رو دنبال کردم، او هم در صحبتاش از توافق احتمالی سخن به میان آورد. یعنی اینکه واقعا توافق بسیار بسیار جدی هستش در دولت ترامپ، ولی این توافق به هر روی صورت نخواهد گرفت، به خاطر اینکه اینها فاصله دیدگاه‌های امریکا و جمهوری اسلامی بسیار بسیار زیاد هستش با هم و در یک جایی اینها به هم نمیرسن. امریکا هدفش اینه که برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو متوقف کنه و همینطور اسرائیل و کشورهای منطقه بسیار اصرار دارن بر روی برنامه موشکی و برنامه نیابتی و برای همین اسرائیل و کشورهای عربی نخواهند پذیرفت این توافق احتمالی رو، چون مشکل اونها رو حل نخواهد کرد. برای همین این توافق اگر هم بشه کوتاه مدته و دوباره جنگی دیگر آغاز خواهد شد. بله. حالا در کنار این خب ما میدونیم نکته خوبی شما اشاره کردید، در واقع این 60 روز حالا که
در واقع تمدید آتش بس بخوایم اسمشو بذاریم، خب ما میدونیم مسابقات جام جهانی تو آمریکا هستش، باید برگزار بشه، قیمت نفت هستش، حداقل بشه ذره کنترلش کرد و فشار اجتماعی که توسط مردم آمریکا، ترامپ و کشورهای دیگه داره در واقع بهشون اعمال میشه یکم کنترل شده تر باش برخورد کرد. ولی دو تا نکته هستش ما تو خبرها دیدیم. یکی این که دیشب نتانیاهو در واقع صحبتایی در مورد لبنان انجام داد، چون ما میدونیم ایران خواهان، در واقع جمهوری اسلامی خواهان تمدید آتش بس در همه جبهه ها هست و گفته ما به هرگز از برادران خودمون نمیدونم تو لبنان و حماس و اینا از حمایتشون دست نخواهیم کشید. و نتانیاهو دیشب گفت ما اتفاقا تشدید خواهیم کرد، شدیدتر در واقع اینو جلو خواهیم برد. خب دلیلش هم یکی از دلایل مهمش اینه که اون پهپادهای انتحاری که تو چند وقت گذشته به خصوص تو شمال اسرائیل که باعث کشته شدن چند سرباز اسرائیلی هم شد، در واقع رو افکار عمومی اسرائیل خیلی تاثیر گذاشته. انتخابات اسرائیل نزدیک هستش و مهم هستش که اگه میخواد دوره بعدی رو نتانیاهو باشه بتونه مردم خودش رو حداقل راضی نگه داره. در کنار این جناب آریان صحبت‌های منتسب به مجتبی خامنه‌ای ما داشتیم که در واقع خبرگزاری وابسته به سپاه پاسداران اعلام کردن که علنا گفت مثل پدرش نمیدونم درس عبرتی براش نشده، اگه خودش وجود داشته باشه کسی پشت در واقع این اسم و نشان نباشه اسرائیل 15 سال آینده رو نخواهد دید. دوباره اینو تکرار کردن و دقیقاً با تحلیلی که شما دارید همراه هست. منم هم فکر هستم که فکر نمی کنم توافقی که حتی اگه شکل بگیره بتونه پایدار باشه و شکننده نباشه. نمونهش هم که گفتید نیروهای تندرویی که دیشب خب در واقع حمله کردن ابتدا و بعدم که آمریکا پاسخ دادش. خب یه سوالی رو من از شما میخوام بپرسم، میدونم خیلی سوال سختیه و دشوار جواب دادن بهش، اما تکلیف ما مردم چی الان؟ آخر چی ما باید چی کار کنیم؟ شما ببینید، یعنی من واقعا خودم اصلا به عنوان یک فرد ایرانی که حالا من خارج از کشورم، خب میایم تو خیابون فراخوان شاهزاده میدن و جمعیت میلیونی میاد قتل عام میکنه جمهوری اسلامی. الان یک بار انجام داده و این امکان داره دفعه بعد هم حتی سنگین‌تر یا مشابهش رو انجام بده. مردم هم اینو میدونن. بعد از اون ور ترامپ وارد جنگی میشه آمریکا و اسرائیل، 100% حکومت رو خیلی در واقع ضعیفتر از قبل کردن. ما نگاه کنیم به ساختار سرکوب و در واقع سیستم جمهوری اسلامی، بسیاری از افراد جلو اسمشون در واقع کلمه کشته شده یا مرده نوشته شده، اما خب الان اینترنت رو قطع میکنه، باز میکنه، حالا توافق بشه. تکلیف ما مردم چیه؟ شما فکر میکنین این مخمسه، این لوپی که به اصطلاح رفت و برگشتی که بینش ما گیر کردیم چه خواهد شد؟ مردم ایران چگونه در واقع میتونن از این خلاص بشن؟ چرا این سوال ازتون میپرسم؟ به خاطر اینکه جمهوری اسلامی اینترنت رو بست که پروپاگاندای خودش رو انجام بده، راوی روایت هایی که مورد علاقه خودش هست باشه و الان گفته ببینید من تو جنگ پیروز شدم. به خیلی از مردم، حالا شاید قشر جوان کمتر در واقع بازیچه این صحبت ها بشن، اما خب به هر حال جمعیتی هستن که تو داخل ایران باور میکنن و دسترسی نداشتن به اخبار. اینکه جمهوری اسلامی میگه ببینید من و آمریکا و اسرائیل نتونستن در واقع باعث سقوط من بشن، حتی رهبرمون کشته شد، علی خامنه‌ای کشته شد، بیاید تو خیابون میکشیمتون. این هست تا ابد جمهوری اسلامی. حالا ما یه ذره بهتون آزادی‌های اجتماعی میدیم، مثلا شاید تو مسئله حجاب باشه، اینترنت باشه، یک کمی اقتصاد اجازه بدن که خب میدونیم با اختلاس و در واقع دزدیایی که میکنن اونم سر سفره مردم نمیاد. آینده چی میشه؟ چی کار باید کرد؟ بله، من قبل از اینکه به این پرسش شما پاسخ بدم در مورد اسرائیل صحبت کنم. ببینید ترامپ نتانیاهو رو هم به دردسر انداخته. ما میبینیم که در 3 ماه گذشته به شدت از محبوبیت نتانیاهو در اسرائیل کاسته شده به خاطر همین سیاست‌های ترامپ و اینکه در اسرائیل فشار هستش که چرا اسرائیل جنگ رو قطع کرده و دوباره به جمهوری اسلامی حمله نکرده. انتخابات اسرائیل در پیشه و احتمالاً اگر همین وضعیت پیش بره نتانیاهو شکست بسیار سنگینی خواهد خورد. من دیشب در یکی از تلویزیون‌های اسرائیل مصاحبه داشتم، هم مجری و هم کارشناس اون برنامه به شدت
عصبانی بودن از نتانیاهو با این سیاستش که بسیار بسیار پیرو دونالد ترامپ هستش. بله. و به همین دلیل نتانیاهو هم در وضعیت بسیار بسیار بدی قرار گرفته. در پاسخ به پرسش شما ببینید 1 سال الان تقریبا که این دوبار امریکا و اسرائیل به جمهوری اسلامی حمله کردن. مشکل ملت ایران در این 1 سال وجود نیامده. ما در سالهای گذشته هم بسیار بسیار اعتراض داشتیم نسبت به جمهوری اسلامی و این اعتراضات ما ربطی به این دو جنگ نداره. ملت ایران مصمم هستش که جمهوری اسلامی رو سرنگون کنه. ببینید این دو جنگ اگر نگاه کنیم بسیار بسیار برای ملت ایران دستاوردهای خوبی داشته. ما اگر عکس‌های مقامات جمهوری اسلامی رو الان نگاه کنیم می‌بینیم که تا 90 الی 95% کسانی که در این عکس‌ها بودن کشته شدند. بله. و این بسیار بسیار خوب هستش برای ملت ایران. تمام کسانی که دستور کشتار دیماه 1404 رو دادند الان در قید حیات نیستند. از رهبر جمهوری اسلامی بگیرید تا دبیر شورای عالی امنیت ملی، فرمانده سپاه، مسئول اطلاعات سپاه، مسئول یگان ویژه نیروی انتظامی و رئیس بسیج، تمام کسانی که در کشتار دیماه نقش داشتند تقریبا همشون کشته شدن و این یک خبر خوبه برای ملت ایران. بله. جمهوری اسلامی در این 1 سال بسیار بسیار تضعیف شده. رهبران فعلی جمهوری اسلامی قدرت رهبران گذشته رو ندارن و بسیار بسیار ضعیفتر هستن. همین که الان دارن با امریکا مذاکره میکنن نشان از ضعف مقامات جمهوری اسلامی داره. شما به این حرفا توجه نکنید. بسیار بسیار اینها ترسیدن و وحشت دارن از جنگ دوباره و من فکر میکنم که ادامه پیدا نمیکنه این کار. اینها با توجه به اینکه طرفداران بسیار افراطی دارن اگر به توافق با امریکا نرسن جنگی دوباره آغاز خواهد شد و باقی مانده مقامات جمهوری اسلامی کشته خواهند شد و ما باید استقبال کنیم از کشتن مقامات. هرچه مقامات جمهوری اسلامی در این جنگ ها کشته بشن جمهوری اسلامی ضعیفتر میشه و راه برای قیام نهایی ملت ایران باز میشه. بله، قاتلین مردم وقتی در واقع جونشون رو از دست میدن، کشته میشن، در واقع سزای اعمالی که خودشون انتخاب کردن و باعث و بانیش بودن، مردم ایران دخیل نبودن. مردم ایران بارها، سالها، همونطور که شما اشاره کردید، دست در واقع دوستی و حتی به همین جمهوری اسلامی سالهای گذشته دراز کردن، اما الان که دریای خون بین مردم ایران و حکومت اسلامی هستش. من دو تا سوال دارم، نمیخوام زیاد اذیتتون کنم، بیشتر از وقت نگه دارم، اما اگه میشه سوال اولمو فقط با یه در واقع خیر به من، یه بله و خیر به من پاسخ بدید که فکر میکنید مردم ایران دوباره به خیابان خواهند آمد؟ بله مطمئنا. و سوال آخر من از شما، بگم منم با شما هم فکر هستم، فکر میکنم بهترین نمونهش دانشجوها بودن که بعد از قتل عام، بعد از عزاداریشون وقتی تموم شد، بعد از 40 روز در دانشگاه پرچم شیر خورشید رو گرفتن و به ضد حکومت فاسد جمهوری اسلامی شعار سر دادن و نمیتونیم ما فیلتر کنیم که یک اسم همشون نام در واقع یک نام و اسم و فریاد زدن، اونم شاهزاده رضا پهلوی به عنوان آلترناتیو و رهبر دوران گذار بودش. بعدش دیگه صندوق رای مشخص میکنه که تصمیمات سیاسی که مردم توش دخیل هستن. جناب آریان، سوال آخر من خیلی کوتاه، در حد 3 دقیقه ما وقت داریم توی این قسمت، اینکه ترامپ یه حرفی رو زد خیلی جالب بود، گفتش که میخواد که ایران رو استقبال میکنه و خیلی خوب خواهد بود که ایران و پاکستان هم به پیمان ابراهیم بپیوندن. خب این دوتا، پاکستان از ایران چیزی دست کم نداره تو در واقع مشکل داشتن با ماهیت اسرائیل و تندرو بودن نسبت به مشروعیت کشور اسرائیل و قوم یهود. فکر میکنید با چه هدفی گفت؟ آیا میخواد تو توافق اینو بگنجونه؟ آینده رو داره ترسیم میکنه برای حکومت ایران؟ تحلیل شما چیه؟ ترامپ این حرفا رو ترامپ زیاد میزنه. ببینید کشوری مثل پاکستان کشوری بسیار تندرو هستش، از جمهوری اسلامی هم تندروتره. مقامات ارشد دولت پاکستان بسیار بسیار اسرائیل ستیز هستن و دشمن اسرائیل. احتمالش بسیار بسیار کمه که پاکستان به پیمان ابراهیم بپیونده و همینطور جمهوری اسلامی به هیچ عنوان
مشکلش با اسرائیل حل نمیشه، چون مشکل ایدئولوژیکه. 45 سال 47 سال الان داره با اسرائیل مبارزه میکنه و نمیتونه عقب بشینه و ترامپ از این حرفا زیاد میزنه و این توافق ارتباطی با پیمان ابراهیم پیدا نخواهد. مرسی، ممنونم جناب آریان عزیز. توماج آریان، دکترای علوم سیاست، با ما همراه بودن. متشکرم. سپاس. زنده باشید. بله، قبل از اینکه بخوایم بریم بخش بعدی برنامه رو با هم دیگه داشته باشیم که بسیار بخش ارزشمندی میدونم هم برای شما و هم برای من هستش، بارها و بارها اسمها، تصاویر و فیلم ها رو وقتی نگاه میکنیم اشک در چشمامون حلقه میزنه، بغض گلمون رو میگیره و حق داریم این احساسات به ما دست بده. در واقع شنیدن نام جاویدنام، شنیدن اسم افراد و دونستن داستان قهرمانانی که به خیابان آمدن، نه فقط برای عزاداری که اون هم حق ما هست، بلکه یاد داشته باشیم این افراد به چه دلیلی اومدن، رویا هدفشون چی بود و ما موظف هستیم که هدف و رویایی که اونا داشتن رو ادامه بدیم تا بهش برسیم. این دینی هست که ما به این عزیزان و خانواده هاشون بدهکار هستیم. برنامه‌های مختلف وطن داشتیم، ما مادر جاویدنامو داشتیم که با ما هم صحبت بودن و دل ما ریش ریش میشد وقتی داشتن صحبت میکردن. ما صورتمون خیس بود و تمام شما مطمئنن، اما حرفشون یک چیز بود: دختر من برای ایران رفتش و ما باید اینو ادامه بدیم. مادرش داره کار خودش رو در واقع به اون صورتی که میتونه خارج از ایران هستن ادامه میده و خانواده‌های داخل ایران که بسیار تحت فشار هستن به هر نحوی در واقع دارن ادامه میدن این مبارزه رو و وظیفه ما مردم چه با اینترنت چه به اینترنت سنگین تره. خوشحالیم که بعد از 88 روز میتونیم صدای شما رو بشنویم و دلمون لک زده که دوباره با هم صحبت کنیم. بریم ویدیوی جاویدناممون رو نگاه کنیم و داستانش رو بشنویم. فرزند ایران و جان فدای وطن، مسعود عیساوند جهان بخشی، 25 ساله، در 2 شهریور سال 1379 در روستای چغاسبز دسفول چشم به جهان گشود. او در کودکی پدرش را از دست داد. ساکن صفی آباد در شهرک عدالت دسفول بود. پسری که زندگی از همان کودکی با او مهربان نبود. پدرش را در سالهای کودکی از دست داد و خیلی زودتر از سنش بزرگ شد. کودکی نکرد، آسودگی ندید و بار سخت زندگی را بر دوش کشید. در کنار مادرش، خواهرش و مردی که مهربانانه جای خالی پدر را گرفت و برایش پر کرد و تکیه‌گاه او شد،
قد کشید مرد شد. مسعود جوانی پر از شور زندگی بود. او ورزشکار بود، عاشق فوتبال بود و فوتبالیست بود. زمین فوتبال برایش جایی بود که می توانست رنج‌های زندگی را فراموش کند و احیا شود. در کنار فوتبال برای گذراندن زندگی، در کنار آن کار تعمیرات لوازم برقی را انجام میداد. جوانی زحمتکش با دستهای خودش میخواست آینده‌ای خوب برای خودش بسازد و امید به روزهای بهتر را در دل داشت. اما 19 دی ماه 1404 قلب جوانش را مورد شلیک گلوله قرار دادند. تکتیرانداز مزدور جمهوری اسلامی او را هدف گلوله مستقیم قرار داد. جان شیرینش را از او گرفتند. قلبی که پر از رویا بود در خون غلتید، خاموش شد. وقتی تیر خورد و جان شیرینش پرپر شد، پیکرش را ناپدید کردند. خانواده‌اش 3 روز تمام کوچه به کوچه، محله به محله، بیمارستان به بیمارستان دنبال جوان عزیز و رشیدشان می‌گشتند. نشانی از مسعود نبود. مادری که چشم انتظار او بود، خواهری که داغدار او بود، خانواده‌ای ماتم زده در بیخبری میسوختند تا اینکه نیمه شب حوالی ساعت 4 صبح با خانواده تماس گرفتند و گفتند بیایید و پیکر فرزندتان را بی صدا در تاریکی ببرید و دفن کنید. از آنان تعهد گرفتند که مراسمی برگزار نکنند. نه خبری از عزاداری، نه شیون، نه سوز دهل، نه فریاد. او از یک خاندان بزرگ عیساوند بود. از آنها خواستند که کسی نباشد و او را نیمه شب در تاریکی، در سکوت به خاک سپردند، انگار که هیچگاه وجود نداشته. اما در چهلم او داغ مردم و خاندان و عزیزانش خاموش نشد. با وجود همه تهدیدها، دسفول و مزار او غرق اندوه شد. جمعیتی بی سابقه برای همدردی آمدند و اشک و آه و شیون مردم برخاست. همه آمده بودند برای جوانی که از زندگی خیری ندید و جوانی از او دریغ شد. آرزوهایش بر خاک رفت. جوانی که هنوز فرصت زندگی کردن داشت، اما فرصت جوانی به او ندادند. مسعود را در کنار مزار پدرش به خاک سپردند. مسعود همان سالهایی که حسرت داشت کنار پدر باشد، اما حالا در کنار مزار پدر آرمیده است. مادر و خواهری که آرزو داشتند روزی لباس دامادی شاه پسرشان را ببینند، به جای جشن عروسی بر مزارش شیون کردند و رقصیدند. رقص عزا. لباس دامادی را با چلچراغ آراسته بودند و بر سر مزارش گذاشتند. مادر میخواست با خواهر برای پسرش هلهله بکشد، نقل بپاشد، اما حالا بر مزارش هلهله میکشد و نقل بر مزارش میپاشد. مسعود عزیز، جوانی که عاشق زندگی بود، عاشق فوتبال بود، عاشق آینده بود، اما همه چیز را از او گرفتند. نام او در یاد مردم دسفول و مردم ایران خواهد ماند. جوانی که زود بزرگ شد، سخت زندگی کرد، مظلوم بود و مظلومانه جان داد. روحت شاد و یادت جاوید، مسعود عزیز فوتبالیست.